تو چی کار کردی؟ پاکش کن. صورتتو درست کن. بابات برات آرایشگر مخصوص نفرستادی که بشینه گنگکاریاتو درست کنه. یالا درستش کن. زنمو لطفا به هم بزنین. این مراسمو به هم بزنین لطفا. به هم بزنم؟ زنمو میتونین به هم بزنین لطفا این کارو بکنین. میتونم که میتونین. آره اما این کارو نمی کنم. به من باشه با همین سر و ریخته تو رو میبرمت بیرون. اما به هر حال یالا صورتتو پاک کن و رژ لبتم درست کن. صورتتو پاک کن. سوفیا الان برمیگردم پیشت. سوفیا جلی من از این آدم ها اصلا خوشم نیومد. مامان به نظرم بسم الله بگیم ما مراسم رو شروع کنیم دیگه. تو هم فیلم بگیر برای عموت بفرست. آره همینطوره. آقا رسول بسم الله بگیم ما شروع کنیم. اما قبلش سنگامونو وا بگیم. یعنی چی؟ ببینید پدر دختر که خارج زندگی میکنه. منم میخوام نویدو هم کنار خودش ببره خارج. آره اینجوری بهتره. نه خیر خانده داشت. من همینجا راضیم. با عزتون شب میمونم. پسر تو تاکت بشین. تو رو احمق فرض کردن خودت خبر نداری. این چی داره میگه؟ این چه حرفیه که داره میزنه؟ شما آروم باشین من دارم حرف میزنم. ببینید با نوید حرفامونو زدیم. نوید همینجا میمونه. ما داریم اینو دامادمون میکنیم. این که کم چیزی نیست. موضوع همینجاست آقا رسول. مگه چه عجله داشتین همچین آدمی رو دامادتون قبول کنین آخر؟ بابا این چه مزخرفی داره میگه؟ حمزه من دارم حرف میزنم دیگه. ببینید جناب به عنوان مهمونمون اومدین پس مثل مهمون رفتار کنید. داداشی چی نگو دیگه. من شب اینجا میمونم. ساکت باش احمق. تو چه بخوای چه نخوای من داداشتم. حتما این دختر یه ایرادی داره که اینقدر عجله میکنن. چطور جرأت کردی؟ چطور تونستی همچین حرفی رو در مورد دخترمون بزنی؟ آقا داداشم این یه بار دیگه از ذهنت همچین گردی دیوانه نشو. تو داری چی کار میکنی؟ چرا داداشم اینجوری کرد؟ شما بشینید لطفاً بشینید. لطفاً بشینید. آره بابا معذرت میخوام. میتونید بشینید. بفرمایید بشین. بشین فهمیدی چی گفتم؟ میبینی یه ایرادی این وسط هست. حساب نداره. بابا این داره حمزه من فکر کردم تو پسر خوبی هستی و خواستم برادر زادم رو بهت بدم. اما این همه جرأت کرده که درباره دختر خونم چیزی بگه. از اینجا گم شین بیرون وگرنه همه تون رو میکشم. کمشا میخواد بکشه. پاشو بریم. کمشا همه تون بیرون. زود بشین. همه تون بریم بیرون. جناب آقا ازتون معذرت میخوام. از اینجا بریم بیرون. تو چرا شالتو رو صورتت برداشتی؟ مگه نمیبینی چجور آدمایی هستن؟ بلند شو بریم. زود باش. حمزه زود باش. چرا به این وصلت راضی شدی؟
دنبالم بیا. داداش من یه لحظه رومی، تو برو تو ماشین، ما میایم. بگی بشین. میشینم. نبینم گریه کنی ها، نبینم. برو خودتو شک کن از دست اون آدمای عوضی خلاص شدی. تو عقل نداری؟ اگه من نبودم الان ازدواج میکردی؟ این چیزا رو بکن ببینم. آله، لازم نیست ناراحت بشی، باشه؟ پیش میاد دیگه. اون اصلا لیاقت تو رو نداشت دختر. تو بالاخره تمام شد. خوبی؟ بهتری؟ خیلی خوب، من میرم بیرون یه سر گوشی ها بدم. من به احمد گفته بودم که سارا رو ببرم اونجا، اما اون نبردش. معلومه که نمیبرش. درست میگی. من نمیدونم اون داره چی کار میکنه. زندگیش داره خراب میشه. مرد، میدونی چی میگم؟ الو حشمت الله. من سمینم. من باورم نمیشه که تو سمین باشی. مرسی. بعد دیدن نامت نظرم عوض شد. من نمیدونستم اینقدر حرفای خوب بلدی بزنی. الان فقط یه ذره شو دیدی. وقتی رو برون بشینی کوی از حرفای خوب و برات دارم بزنم. اینقدرم خاص نیستم که. اینو از ته دلم بپرس. الان دیگه دیر وقته، باید گوشیمو قطع کنم. ممکنه کسی ببینه. الان که شروع عشقمونه عزیزم. فکر کنم یکی داره میاد. تو فقط به حرف من گوش کن. باشه، شما هم بفهم. عادت سرخیز بودن آدم صغیر نکرده؟ معذرت میخوام. چی شده؟ الو، منم. توی خونه خودت نباید بترسی ازم. حاله الو، آروم باش، نفس بکش، بیرون بده بیرون. خوب شد؟ استرست کم شد یا نه؟ آره. هوا خیلی خوبه. قدم زدن میریم؟ نه. حالا چرا اینجوری واکنش نشون میدی؟ برای سلامتیت خوبه دیگه.
دخترها نمیرن قدم بزنن. چی؟ کی اینو بهت گفته؟ تو پارک دخترها رو ندیدی؟ منظورم اینه که عمو جون خوشش نمیاد. عمو جانت. خدا. آره قبول دارم. میدونی تو استرالیا صبح زود همه دخترها میان تفریح کردن. تو صبح به این زودی چرا قصه استرالیا رو شروع کردی؟ یه لحظه. و تو دیشب که در حال مرگ بودی، امروز خیلی سر حال به نظر میرسی. ماشاءالله. مامان بزرگ داره صدا میزنه. خب یکی دیگه میتونه بره پیشش. نه اون فقط من صدا میزنه. اگه آروم بریم میتونی حرفشو بشنوی. این چرا اینجوری میکنه؟ دیوونه است دیگه. من میرم ورزش مامان. باشه. وای خدا، این دختر کجا رفت؟ شما چطور شده مامان بزرگ؟ آی نمیدونم چم شده. همه بدنم یه جوری درد میکنه. نمیدونم این بار زنده میمونم یا نه. وای. نه مامان بزرگ، این چه حرفیه؟ میرم عمو جان صدا بزنم. نه فقط پاهامو ماساژ بده. همه بدنم درد میکنه. کوفته شده. اینجوری خوبه؟ بله زنمو. شما صدام زدین؟ نه خیر، تو را صدا نمی زدم. خودم اومده بودم بپرسم که صبحونه چی میخوری. تو حالت خوب نیست مگه نه؟ مزه دهنم تغییر کرده، نمیتونم چیزی بخورم. اگر تو نمیتونی بخوری پس بقیه خانواده هم از گرسنگی بمیرن. نه. پس توی آشپزخونه چرا چیزی نیست؟ نکنه منتظری همسایه ها بیان صبحونه درست کنن؟ عموتم که گرسنه سر کار رفت. ها؟ با حمزه چه حرفی میزدی؟ من حرف نمیزدم، اون حرف زد. تو چرا گوشتو محکم نگرفتی؟ تازه میخواستم از دستت راحت بشم، اما بازم بلای جونمون شدی. توی دلت حتما قند آب شد نه؟ واسه اینکه برات دلسوزی کنن تبم کردی. زنمو من که عمدن تب نکردم. کی بهت گفته کار آشپزخونه تعطیله؟ الان وقتی واسه همه صبحونه درست کنی تب و مریضیت یادت میره. زنمو حال مامان بزرگ خوب نیست. مامان بزرگ تو فقط یک بهونه آورده، حالا به تو هم یاد داده. کار تو فعلا آشپزخونه است، فهمیدی؟ آشپزخونه. تو داری گریه میکنی؟